پروژه صنعتی سوبار در منطقه صنعتی خمینی شهر واقع شده. در یک منطقه کوهستانی هستش که از ضلع غرب و از ضلع شمال گذر داریم. این پروژه شامل یک ساختمان اداری به مساحت 1500 متر مربع در 4 طبقه و 2 سوله 1000 متری در کنار هم که سوله انبار و سوله تولید هستش. چیزی که ما داشتیم ساختمان اداری یک ضلع اون 5 متر و یک ضلع دیگه اون 11 متر طول داشت و ضلع اصلی اون 55 متر. در واقع یک نامنظمی در زمین داشتیم که ما تونستیم این نامنظمی رو به وسیله یک سری کیوب های مکعبی که 21 مدول مکعبی شکل هستن که به هیچ عنوان داخل همدیگه قرار نگرفتن و روی همدیگه رو نپوشوندن و از داخل برای ما فضاهای داخلی رو شکل دادن. از لحاظ معماری بسیار معماری خاص متمایزی داره در شهرک صنعتی، به صورتی که کیوب های ما تا عمق 4 متر و 80 سانت رو ایجاد کرده و به صورت معلق کار میکنه و این فضای بسیار جذاب و دلنشین رو توی محوطه و محیط اداری ایجاد کرده. سعی کردیم که بسیار به جزئیات دقت کنیم تو پروژه، تمام نکات ریزی که برای یک واحد صنعتی نیازه رو ببینیم و انشالله بتونیم تو پروژه بعدی هم بهتر از این اجراهای متمایز و متفاوتی رو داشته باشیم.